چهار چیز موجب فلاکت است: غیبت، حسد و وقاحت، تکبر و نهوت، طمع و شهوت می باشد. همه چیز تصدق جان، اما جان تصدق ناموس. دو چیز آدم را به دو چیز رساند: صبر به مراد و قناعت به توانگری. اگر توانگری خواهی، پسندیده کار باش. هر آنچه بینند در ویرانی، نجویند در آبادانی. آنچه را دیده ببیند، نتوان کرد این کار. چهار چیز نشانی بدبختی است: کاهلی، جاهلی، ناکسی و بیکسی. چو یک در بسته گردد، صد در دیگر شود پیدا. چشم آن است که از خود بجوشد. هر که به نام فریفته شود، به نام درماند. ذره را از هر جا جلو بگیرند، منفیت است. عزت هر کس به دست خود اوست. قدر بابا آن زماندانی که خود بابا شوی. هر کس به امید همسایه نشست، گرسنه نمی خوابد. هر کس از قوه بازوی خود منتدار است. روی قوی از شمشیر برنده کاری تر است. جامه به اندازه قامت خوش است. جزای گران فروش نخریدن است. گنج و مار، گل و خار، غم و شادی با همند. شوق در هر دل که باشد، راهبرش در کار نیست. راه یک روزه رو، توشه سه روزه گیر. مترس از بلای که شب در میان است. نان به همه کس بده، نانی همه کس مخور. بی مشق باشد دوای پهلوانی. فکر نان کن که خربوزه آب است. راه درست یک است و راه بد هزار. طلا که پاک است، چه نسبتش به خاک؟ اعتراف به نادانی دانایی، اقرار به ناتوانی توانایی است. صفای هر چمن از روی باغبان پیداست. سبزه بر سنگ نروید، چه گناه باران را. ذوق گل چیدن اگر داری، سوی گلزار رو. زشتگویی بدان مایه زشتنامی نیکان مشو. وزن بر خویش گذاشتن خود را بزرگ پنداشتن است. سرش را خواست دوا کند، چشمش را کور کرد. صد جان فدای آن که دلش با زبان یکیست. تا چراغ روشن است، جانوران بیرون می آیند. تا نباشد چیزه که مردم نگوید چیزها. سلامی خوش آمدگوی بی طمع نیست. آب است و آبادانی، خاک است و زندگانی. کاسه همسایه شکم را سیر نمی کند، ولی محبت را زیاد می کند. که هرچند بلند است، بر سر خود راه دارد. کسی که گل می خواهد، باید منت خار را بکشد. دو چیز را به دو چیز حاجت است: علم را به عمل، وعده را به وفا. بر خانه‌ای که آفتاب ندرآید، طبیب درآید. برادر که در بند خویش است، نه برادر و نه خویش است. خطا بود ز خطا زاده، گر خطا نکند.